و دوستی شبهه‌ای نیست. اکسیوم یک همکاری چه خیلی که نباشد نقطه‌ای هستند که به این همکاری تعلق دارند و نقطه‌ای هستند که به آن تعلق ندارند. سه نقطه دلخواهی در یک همکاری خوابنده. سه نقطه در یک خطی راست جایگیر نبوده همکاری را یک نقطه معین می‌کنند. یعنی معنای این گپ اینه که از سه نقطه در یک خطی راست نخوابنده همکاری گذرانده می‌شود فقط یک تا. فهموند؟ همکاری خطی راست دو نقطه عمومی داشته تمامی خطی راست را در بر می‌گیرند. یک بار دیگر اگر همواری ما با خط راست دو نقطه عمومی داشته باشد تمام خط راست در همواری میخوابد. یا که بچه‌ها تمام خط راست در همواری میخوابد یا همواری خط راست را در بر میگیرد. هر دوش یک هم فهمیدید؟ هر چند استفاده بوده میتونید خط راست در همواری میخوابد یا که چه است همواری خط راست را در بر میگیرد. آفرین. برش دو همداری همدیگر را برنده خط راست است. بله. اکسیومی وابسته به خط راست. یکم خط راست چه خیلی که نباشد نقطه‌ای هستند که به این خط راست تعلق دارند و نقطه‌ای هستند که به آن تعلق ندارند. دیداسید نه؟ بله. از روی دو نقطه دلخواه خط راست گذرانیدن ممکن است. از روی دو نقطه دلخواه خط راست فقط یک تا. تئورم یکم همچین نتیجه از اکسیوم‌های سریومتری بله هم از روی خط راست و نقطه‌ای در آن جایگیر نبوده همکاری گذرانیدن ممکن است و فقط یک تا. تئورم دوم از روی دو خط راستی همدیگر را می‌بریدگی همکاری گذرانیدن ممکن است و فقط یک تا. آفرین بچه‌ها.